جمال الوجود بذكر الإله. تحقیقات علمی درباره نقش انگشتان. به نام عزت پاک با عرض سلام و ادب و احترام. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. مرحمت به برنامه نوبتی اسلام و علم معاصر. در این برنامه ما خواستیم درباره یکی از معجزه های خداوند که نقش انگشتان است معلومات دهیم. در این باره ما دلیل ها از قرآن کریم و اینچنین تحقیقات های علمی را به شما پیشکش می نماییم. مرحمت این برنامه را تا آخر تماشا کنید. الله سبحانه و تعالی در سوره قیامت می فرماید: بسم الله الرحمن الرحیم. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه. یعنی آیا آدمی می پندارد که ما استخوان‌هایش را گرد نخواهیم آورد؟ آره، ما قادر هستیم که سرانگشت‌هایش را برابر کنیم. سوره قیامت آیات‌های 3 و 4. در این آیات‌ها خداوند درباره زنده گردانیدن همه انسان‌ها در روز قیامت را خبر داده سوال می‌دهد. در آیت 3: آیا آدمی می‌پندارد که ما استخوان‌هایش را گرد نخواهیم آورد؟ و در آیت 4 خداوند جواب می‌دهد: آره، ما قادر هستیم که سرانگشت‌هایش را برابر کنیم. یعنی آره، ما قادر هستیم که انسان را زنده گردانیم و حتی سرانگشت‌هایش را برابر کنیم. خداوند در این آیت ذکر سرانگشتان را کرد که این دلیل به مهم بودن آنهاست. در حقیقت اثر انگشتان انسان‌ها گوناگونند که هیچ مانندی به یکدیگر ندارند. خود تصور کنید از دوره آدم علیه السلام تا دوران ما چقدر عصرها گذشت و چقدر میلیارد انسان‌ها زیستند و حال حاضر چقدر انسان در کره زمین زندگی می‌کنند و تا روز قیامت چقدر دیگر خواهد زیست که اثر انگشتان آنها مانند یکدیگر نمی باشند. حتی دوگانیک هایی که در یک روز تولد می شوند اثر انگشتانشان گوناگون است. این همه از بزرگی پروردگار ماست که چنین خواست و خلق کرد و یکی از معجزه های اوست برای شخصانی که اندیشه می کنند. بیننده عزیز، اکنون بیایید علم معاصر را می‌بینیم که این معجزه خداوند را کی تصدیق کرد. سال 1877 عالم انگلیس ویلیام گرشل تصدیق کرد که نقش انگشتان و کف دستان انسان‌ها گوناگون است. این نظریه کار کارمندان پلیس را خیلی آسان کرد که آنها جنایتکاران را از روی آثار انگشتان دستگیر کردند. اولین شده دولت‌های زیرین این نظریه را استفاده بردند. دولت ارژانتین سال 1896، هندوستان که آن دوران مستملکه بریتانیایی بود 1897، ونگریا استریا سال 1902، آلمان، برزیلیا، چیلی سال 1903، روسیه، بولیویا سال 1906، پرو، پاراگوای، اوروگوای سال 1908، فرانسه سال 1911. همین طور و دیگر دولت‌ها برای جستجوی جنایتکاران این نظریه را استفاده بردند که تا امروز رواج و رونق یافته ایستاده است. برادران و خواهران ایمانی هم ببینید آن چیزی که به پیامبر صلی الله علیه و سلم در عصر هفتم نازل شده بود امروز علم معاصر آن را تصدیق می کند. پس این یک معجزه است که خداوند می خواهد با این راه بندگان خودش را
به سوی خودش باز خواند. پس خوش به حال آن شخصانی که تفکر در این آیت ها می کنند، در این معجزه ها می کنند و به دین خداوند روی می آورند. پس ما بجز حمد گفتن به الله مهربان چیزی دیگر گفتن نمی توانیم. الحمدلله علی نعمت الاسلام، الحمدلله علی نعمت الایمان. این بود برنامه امروزه. از همه شما منتدار هستیم و شکرگزاری میکنیم که نوارهای ما را تماشا کرده و به یار و دوستان خود میفرستانید. کانال ما را دستگیری کنید، به کانال ما ابونه شوید. دستگیری شما این پیشروی ماست. منتظر برنامه های آینده باشید و دعا را در حق ما فراموش نکنید. و سلام بر آن شخصانی که راه هدایت را پیش گرفتند.